روشن کرده نور تو، پای تو میمونیم و عهدی داریم. چشم دنیا به ظهور تو، مگه آقا ما چند تا مهدی داریم؟ مگه آقا ما چند تا مهدی داریم؟ از تولدم گفتم به من سرباز حجت ابن الحسن، میگفت با این آقا حرف بزن مادر بزرگم. گوشش به حرف حاج کافی بود که میگفتن برمیگردی زود. تو گوشم میخونه این سرود پدر بزرگم. ندیدم شیرین تر از این اهلی، عزیزم مهدی، عزیزم مهدی. ندیدم شیرین تر از این عهدی، عزیزم مهدی، عزیزم مهدی.